سلام، احمد رضا عارفی ام و این کانال من برای آموزش نرم افزار ماتریکسه. اگر که به طراحی جواهر علاقه‌مندید حتما دکمه سابسکرایب کانال رو فشار بدید و اگر هم دکمه زنگوله کنار سابسکرایب رو فشار بدید. از این به بعد هر موقع که من ویدئوی جدیدی آپلود میکنم یوتیوب برای شما ناتیفیکیشن ارسال میکنه که اینجوری هیچ ویدئویی رو از کانال از دست ندید. امروز میخوام در مورد لامه بندی دور تا دور کار و اگر که وقت بکنیم به زیربندی انگشتر برسیم. میخوام تمومش کنیم دیگه. اولین کاری که میکنم اینه که سعی بکنیم این دیواره آبی رنگی که اینجا میبینید رو روی کف زمین بندازیم. خب یه تست بکنیم با Create UV. روی این سرفیس رو کلیک میکنم و راست کلیک میارتش پایین. ببینید دلیل اینکه این چند تیکه اومد به خاطر اینه که صفحه آبی رنگ ما که از لافت کردن بین این خط، یعنی اینی که این زیره و این خط که در بالا قرار داره ایجاد شده، این دوتا خطی که با هم دیگه لافت شدن به خاطر اینکه چند پاره هستن سرفیسی هم که ایجاد شده بینشون چند تیکه شده. یعنی من اگر که دکمه اکسپلود این سرفیس رو کلیک بکنم شما میبینید که یه تیکه سرفیس اینجاست، یه تیکه سرفیس اینجاست، اینم همینطور. میبینید 4 قسمته. برای همین شما وقتی یووی میکنید این صفحه رو به جای اینکه کامل براتون بیاره 4 تیکه میاره. خب پس باید چه کار کنم؟ اولین کاری که میکنم اینه که این کرو بالا و کرو پایین رو کنترل پوینتش رو روشن میکنم ببینم اوضاعش چجوریه. میبینید کنترل پوینت های خط پایینی با کنترل پوینت های خط بالایی مطابق نیستن. بنابراین کاری که باید بکنیم اینه که هر دوی اینا رو با یه عدد تقریبا مشترکی ریبیلد بکنیم. امیدوارم بدونید که ریبیلد چه کار میکنه. اعداد ریبیلد رو روی 12 روی 5 میذارم و اوکی میکنم. حالا کنترل پوینتاش رو روشن بکنیم ببینید چقدر تفاوت کرد. احتمال قوی الان دیگه سیم پوینت به تعدادی نیست که سرفیس ما رو به 4 بخش تقسیم بکنه. خب اینجا چک میکنم که کواد هر دو خط مطابق روی همدیگه باشن و اینجا سرفیس همو تشکیل میدم. ببینید سرفیسی که اینجا ایجاد شد هم ساده تره هم یه دونه سیم لاین اینجا داره. خب الان اگر که اینو یووی بکنم به صورت یک سرفیس کلی میارتش پایین. نکته‌ای که اینجا باید دقت بکنید اینه که وقتی یه چیزی رو یا بهتر بگم یه سرفیسی رو یووی میکنید و میاریدش روی زمین، اگر که اون یووی مپی که روی زمین انداختید رو بچرخونید اون وقت دوباره موقع اپلای کردن با موفقیت اون اسکچی که روی زمین هست رو روی آبجکتتون به خوبی نتیجه نمیگیرید یا اصلا ارور میده، ایراد پیدا میکنه. سعی کنید استراکچری که یووی مپ میکنید میندازید روی زمین رو نچرخونید و زاویهش رو تغییر ندید. جابجا کردنش مشکلی ایجاد نمیکنه ولی چرخوندنش بهتون ایراد میده. نهایتا برای اینکه راحت تر باشید میتونید بعد از اینکه چرخوندید و اسکچتون رو زدید دوباره کل مجموعه رو برگردونید به همون حالت اول و اون موقع دوباره یووی مپ بکنید. اینجوری بهتره. خب من یه طرح معمولی میخوام روی این لامه بندازم برای اینکه شما بتونید فقط متوجه بشید که قضیه از چه قراره. فعلا 90 درجه میچرخونمش، کارامو که کردم دوباره 90 درجه به عمود برش میگردونم. لامه‌ای که میخوام ببندم باید از پایین حدود 50-60 در و از بالا هم 50-60 در بیاد پایین. پس بهترین کار اینه که من این خط رو ازش آفست بگیرم. 60 در ازش آفست میگیرم، 70 در ازش آفست میگیرم. خب این دو طرف رو نیاز ندارم، بنابراین اکسپلود میکنم، خط دو طرفم رو دیلیت میکنم
و این خط رو با اسکیل گامبال میکشم تا از کادرم خارج بشه. درست شد؟ حالا طرحی که نیاز داریم رو اینجا میندازیم. طرح چی میتونه باشه؟ هر چیزی. بیاید مثلا به یه چیزی فکر کنیم، مثلا یه همچین چیزی. فرض کنید یک برگ مارکیز دارم و این یک میرری داره. این دوتا رو با هم دیگه جوین میکنم. یادتون باشه حتما از طرفین بزنید بیرون، بعد روتیت میکنم و کپی این بالا رو روشن میکنم. یه دونه از این کپی میگیرم این بالا، از اینم یه دونه میرر بگیرید به سمت این بر. خب گلی که ما اینجا انداختیم یه سری خط تقاطع داره. این تقاطع ها مورد نظر نیست، پس اینو اضافاتش رو با تریم از بین میبرم. اینجوری این چند تا رو با هم دیگه جوین میکنم. ادامه بدیم ببینیم به کجا میرسیم. من احساس میکنم من اولین بار دارم این طرح رو برای لامه بندی میزنم. پس بیاید تست کنیم، آزمون خطا کنیم. داریم طراحی میکنیم دیگه. پس ازش یه دونه کپی میگیرم و 180 درجه میچرخونم ببینم که چه شکلی میشه. شاید حالا قشنگ شد. یادتون باشه فاصله ای که بین این دو تا فضای خالی افتاده باید همون حدود 60-70 در حداقل ضخامت باشه. خب از این یه دونه میرر میگیرم نسبت به رأس این و از این یه دونه نسبت به رأس این. درست؟ بهتره که وقتی به انتها میرسیم دقیقاً نصف گلمون افتاده باشه این طرف، که نصفم بندازیم این طرف و اینا وقتی رفتن بالا یه گل کامل رو تشکیل بدن. پس بهتره که من اینا رو از ابتدا با اسکیل 1D از نقطه مرکزی بیارم اینجا و برسونم به این. حالا نصفش افتاد اینجا، نصفه دیگهش میفته اون طرف. از هر ستای اینا نسبت به رأس این وسطی یه میرر میگیرم. با خط بنفش که استراکچر کار منه همه خطوط اضافه رو میبرم. دقت کنید، اینو میبرم، این دوتا خط سبزم فعلا نمیخوام، اینجوری. درست؟ ما باید یه شیپ داشته باشیم اینجا، پس باید خطوط اضافه رو ببریم به کمک این دوتا خط صافمون. یعنی چی؟ یعنی اینجوری تریم میکنم و به این شکل میرسم. این شکلی که اینجا میبینید. اینجا هم همینطور. اینجا. دقت کنید که موقع تریم اشتباه نکنید، ولی اگر اشتباهی کردید این بالا توی پرانتز آندو داریم، نگران نباشید. خب طرح ایجاد شده، تا سلکت هست جوین رو میزنم و همین الان توی یوتیلیتی اینجا گروپشونم میکنم. خب برای اینکه این طرحهای یعنی خطوط سبز رنگمون رو ببریم بالا، کل خطوطمون رو یادتونه گفتم حتما به حالت اول رو برش گردونید، اینو فراموش کردیم. ببینید الان دوباره برش میگردونم به حالت قبلی، یعنی 90 درجه میچرخونمش. حالا که سلکته، از تب دوم اپلای یووی رو انتخاب کنید و بندازیدش این رو. دقیق و درست، با فاصله از بالا و فاصله از پایین. درست شد؟ خب کاری که الان مونده بکنم اینه که این سرفیس بنفش رنگم رو از خطوط سبز رنگم اسپلیت کنم. صفحه اصلیه رو نگه میدارم، یعنی هاید میکنم. این صفحه هایی که اضافه هست رو دیلیت میکنم
و خطوط سبز رنگم رو البته بجز اینا گروپ و هاید میکنم. چیزی که از لامه موند اینه. خب این سرفیس دیگه باید تبدیل بشه به حجم. این رو از در حقیقت تب سرفیس ها آفست سرفیس به سمت داخل میدم، سالیدش یس و ضخامتش رو به 7 تغییر میدم. یه همچین چیزی ایجاد میشه که به نظرم راضی کننده است. بله خوبه. به عنوان لامه کار قشنگیه. البته مقدار زیادیش پر شده. خب من برای استحکام این کارو کردم و سفارش دهنده چنین چیزی رو خواسته. شما میتونید برای لامه بندی طرحی رو استفاده بکنید که فضای بیشتری رو خالی میکنه که وزن کارتون سبک شه. بریم سراغ ادامه ماجرا. ببینید من رکابام رو الان باید ببرم. یه دونه از رکابام که میرر اون یکیه از بینش میبرم و این یکی رو میخوام با سرفیسی که از این میگیرم برش بزنم. خوب دقت کنید. با دستور اکسترکت سرفیس و کپی یس سرفیس رویه رو از آبجکتم جدا میکنم، درجا میبرمش توی لایه دیگه و اینجا نگهش میدارم. این سرفیس رو آنتریم میکنم. اگه نمیدونید آنتریم کجاست، توی تب اول سرفیس ها این دستوره. آنتریم رو بزنید، هر سرفیس یا حجمی رو که تریم کردید برمیگرده به حال اول. من میخوام از این سرفیس کمک بگیرم و این ساقه یا رکاب رو برش بزنم. بهتره که رد شده باشه. میبینید رد شده. اگه رد نشده بود میتونید با دستور extend surface که اینجا هست یه مقدار سرفیستون رو امتداد بدید که از کارتون بزنه بیرون. خب از این سرفیسه یا آفست به سمت داخل سالید 9 به اندازه 0.3 میگیرم و با این سرفیسه رکابم رو برش میزنم. نگاه کنید چه کار میکنم. اول رکابم رو کپ کردم که سر و تهش بسته بشه. بعدم با دستور create solid سرفیس رو از حجمم جدا میکنم. این شد رکاب من. سر و تهش هم بسته است دیگه. اینم حجم است. چون 0.3 آفست گرفتم ببینید اینجا تداخل داریم. این تداخل مطلوبیه. حالا که کارمو کردم یه میرر تمومش میکنم. خب اینم از این. تا اینجا کاری نداریم. یه مقدار خرت و پرتون تو داریم، زیادیه. یه چیزایی هم کم داریم که باید حتما اونا رو بهتون یاد بدم. اولا که میریم زیر این بزلمون رو برش میزنیم. به اندازه‌ای که نیاز داریم نگه میداریم و به اندازه‌ای که میخوایم یه خط میزنم و برشش میزنم. دقت بکنید. یه دونه سرفیس اینجا ایجاد میکنم. اینجوری. این قرار کاتر ما بشه. بعد میارمش بالا. توی پرسپکتیو حواسم هست که تا کجا داره میاد بالا. تا اینجا. خیلی خوب. بزل رو با صفحه create solid میکنم و زیرش رو دیلیت. این از این. داخل این حجم باید سوراخ بشه چون مخراجکار سنگ رو که میذاره در حقیقت اینجا برخورد میکنه دیگه.
پس کاری که باید بکنم اینه که یه دایره داشته باشم به اندازه این سنگه. خب برای این کار از سنگ و منو F6 استفاده میکنم برای اینکه جم پروفایل رو بهم بده. از جم پروفایل استفاده میکنم و تو این نما اکسترودش میکنم و آبی پررنگه رو از این سبزه بولیان دیفرنس میکنم. حالا زیر سنگ خالی شده، البته اتصالمون برقراره، یادتون باشه. خیلی خوب، اینم از این. کار دیگه ای که باید بکنیم حتما اضافه کردن چنین آبجکتیه. تو جلسه پیش اینو بهتون توضیح دادم دیگه. برای چی این آبجکت رو اضافه میکنیم؟ برای اینکه اینجوری که دارید میبینید زیره سنگ بیرون نزنه. در حقیقت این قطعه آبی رنگ باید تا زیر سندونچه سنگتون بیاد و بعداً سوراخش بکنیم. چجوری این کارو میکنم؟ چند تا راه داریم. یکیش اینه که از موو فیس استفاده بکنید. اینجا موو فیس دارم، سرفیس هم رو انتخاب میکنم، میام توی راستای خودش پراجکت روشن، این راستا رو حفظ میکنم و کلیک. ببینید دقیقاً توی همون راستا ارتفاع گرفت. سوراخش رو با کاتر میزنم، یه جم کاتر. خوبه. اینجا میتونم یه ذره بزرگترشم بکنم، یعنی مقدار بیشتری از گوشت طلامون بردارم برای اینکه بتونم کارم رو سبکتر بکنم. یه نکته دیگه در مورد خالی کردن زیر سنگا بهتون بگم. ببینید شما باید تمام تلاشتون رو بکنید برای اینکه کاری که میسازید به سبکترین حالت ممکن در بیاد. پس تا جایی که میتونید زیر سنگا، داخل رکاب، زیر در حقیقت تاج رکاب، توی گردن آویزا زیر کار رو خالی بکنید و همونجوری که میدونید زیر کاترها، زیر سنگا، اینا رو همه رو خالی میکنیم برای اینکه سبکتر در بیاد. این سبکتر شدن چون روند تولید هم به این سبکتر شدن بستگی داره، بنابراین هر چی کار شما سبکتر در بیاد به تناسب به صورت تصاعدی قیمتش پایینتر میاد. بنابراین زور مشتری برای خریدش بیشتر میشه و اینجوری میتونید راحتتر محصولتون رو به فروش برسونید. پس تمام سعیتون رو بکنید برای اینکه کارتون سبک در بیاد. خب این رو یه ذره گسترش میدم و حالا که خاطرم جمعه اجازه بدید ببینم که زیر سنگم چی دارم. این اشک آبی که اینجا گذاشتم زیره آبی پررنگه رو برش نزده، پس من باید از قطعه‌ای که ساختم برای کات زدن، برای کات زدن خود این هم استفاده بکنم. نگاه بکنید، من این سبزه رو میبرم توی یک لایه دیگه مثل این رنگ، از آبیه و این نارنجیه تو نمای بالا اره پولار میکنم 5 تا و چون میخوام از کاترام 2 بار استفاده بکنم، خود کاتره رو سیو میکنم توی مینی پراجکت ها، مثلا اینجا. حالا دیگه بدون نگرانی کار رو ادامه میدم. چرا بولیان نکردم؟ به خاطر اینکه بولیان ممکنه بعداً برامون دردسر درست کنه. خوب دقت کنید ببینید چیکار میکنم. یه دونه دیفرنس میزنم، آبیا، راست کلیک، نارنج، زردا که اینا رو سوراخ کنه. یه بارم زردا رو میارم و این بار از این سرفیس زردا رو بولیان میکنم. توجه کردین؟
میتونستم قبلش این آبیه رو با این صفحه بولین یونیون بکنم و بعدش دیفرنس بکنم، ولی ترجیح میدم این کار رو نکنم چون کنترل و مدیریتش برام راحت تر میشه. خب حالا سنگامون میاد، این بنفشه هم میاد، اینجا دیگه مشکلی نداریم. این قطعمونم بیاریم. نگران این قسمت هم نباشید که تداخل دارن، اگر هم حتی بولین نشد کارتون رو درست انجام دادید، نگرانش نباشید. خب کار تقریبا تکمیله، یعنی به نظر من کاملا تکمیله، مگر برای کسایی که میخوان حتما زیر انگشترشون بسته باشه. به اصطلاح بهش میگیم پشت بندی. در مورد زیربندی باید اینو بهتون بگم که زیربندی یا به قولی پشت بندی، حالا برای انگشتر یا برای گردن آویز، مثل آستر کت شلواره. درسته که دیده نمیشه دائما، ولی یه شیکی و شکیل بودن خاصی رو به کت شلوارتون میده. زیربندی و پشت بندی هم برای کار طراحی جواهر همینطوره. درسته که دیده نمیشه ولی حس خوبی رو به خریدار میده. از طرفی یه فانکشن هم داره یا یه کاربردی هم داره. اونم اینه که اگر کسی خواست کار شما رو از ویترین یه مغازه‌داری بخره و از روش تکثیر بکنه و تولید بکنه، پشت بندی جلوشو میگیره. چون اگه بخواد ازش قالب بگیره، پشت بندی که شما کار گذاشتید باعث میشه لاستیک داخل اون محفظه گیر بکنه و نتونه ازش قالب بگیره. بنابراین یه جورایی جلوی دزدی رو میگیره. حالا داستان داره دیگه، باید پشت بندی رو در حقیقت باز بکنه و سنگا رو پیاده کنه و قالب بگیره. اینجوری هم کارتون قشنگتر میشه، هم کپی کردن کارتون سخت‌تر میشه. خب خوب دقت کنید، اینجا میخوام که از کار پشت بندی در بیارم. کاری که میکنم اینه، از رینگ ریلم یه اکسترود بوت ساید بدون اینکه سالید باشه میگیرم. میبینید اینجا یه تداخلی داریم دیگه، درسته؟ این سرفیس رو میخوام جدا بکنم، بیارم روی زمین، طرحش رو بندازم، دوباره ببرم بالا. پس بهترین کار اینه که از این کروم که اینجا دارم یه دونه آفست کروان سرفیس بگیرم به سمت داخل و اندازه 70 در و دوباره از این 10 در میرم توتر برای تلورانس چفت شدن کار. حالا اسپلیت میکنم، سرفیس کرو. چیزی که دارم اینجا این سرفیس هست، درسته؟ این سرفیس وقتی حجم دار بشه کاملا میره تو جا. یه چیزی رو دقت بکنید، این قطعه ما اینجاش زده تو رینگ. البته ایرادی نداره ها، ولی بهتره که کات بخوره. بذارید همین الان یه کات بزنم ببینم که جواب میده یا نه. توی توی کات تو رینگ ریل رو که بزنم منطقاً باید اینو جواب میداد، که من البته دلیلشو میدونم که چرا جواب نداد، به خاطر دقت دو رقم اعشاره. حالا بهتون میگم باید چیکار کنیم. این سرفیس قرار پشت بند کار ما بشه. این رو میندازم کف زمین. با چی؟ با UV. این شد این کاره. حالا روی این میام نقش و طرحمو میندازم. نمیخوام خیلی پیچیدش کنم، یه طرح ساده میندازم. یه دونه دایره بندازیم این وسط مثلا. خب این باید یه گوشتی هم داشته باشه، پس یه آفست 70 دری از این میگیرم. این میشه زوار کار ما. از این یه کپی میگیرم میارم اینجا، یه ذره میکشم، یکم هم نازک، یکم دوباره میکشم اینجوری. بعدی نیست، اسکیل 1D از اینجا یکم کوچیکش بکنید، یکم هم نازک. خوبه؟ حالا بیایم مثلا چه کار کنیم؟
برای اینکه کارمون جذاب بشه از این اری بگیریم. اسنپ سنتر روشن، کلیک، 6 تا. ببینیم چی داد بهمون. بدی نیست. باید ببینیم چی میمونه برامون. از این دایره یه دونه آفست میگیرم به سمت داخل، یک ذره کوچیکش میکنم و شروع میکنم به برش خطوط اضافه با تریم. ببینید اینجا اشتباه کردم. آندو اینجا هست برای اینکه شما یه وقت نترسید. خب این از این، اینجا اضافه ها رو پاک میکنم. اینجا چی دارم؟ اینا رو هم باید پاک کنم. اینم از این الان یه طرحیه. حالا میتونست مثلا قشنگتر از این هم باشه. الان اگر بخوام میتونم یه دونه مثلا بیزی اینجا بندازم. حالا اگه دوست داشتین دایمتر رو انتخاب میکنید، اینجا مثلا به اینجا یه همچین بیزی، بعد اینو پولار اری میکنم نسبت به این دو طرف. به خاطر اینکه بیزی مادر یکم کشیده شده بهتره که کشیده بشه. از این میرر میگیرم. اسنپ سنترم خاموش کنید که خیلی رو اعصابه. خب میبینید این طرح پشت بنده. حالا کاری که میکنیم اینه، طرحمون رو با استراکچر سلکت میکنم و اینجا با اپلای یووی میندازم این رو. درست؟ اینو دی سلکت میکنم، اونا رو گروپ. نقشمون افتاد اینجا. کار دیگه هم میتونیم بکنیم ولی الان ترجیح میدم این کارو بکنم. بریم سراغ برش. اسپلیت، صفحه راست کلیک، این خطوط و اضافه ها رو پاک میکنم. از این سرفیسه به سمت داخل یعنی بالا با سالید یس به اندازه 70 در یه آفست سرفیس میگیرم که حجم بشه دیگه. خب یکم محاسبهش براش سخته ولی در نهایت این کار رو انجام میده. تو نمای روبرو هیچی دیده نمیشه، درسته؟ خیلی هم خوبه. رنگ اینو عوض بکنم، مثلا به این رنگی درش بیارم که شما ببینید. برای اتصال دادن این پشتبندی به قطعه یک کار جذابی میخوام بهتون یاد بدم. بذارید یه چک بکنم. آره مشکلی هم نداره. خب خوب نگاه کنید. من یه دونه مستطیل فرام سنتر اینجا به اندازه 1.5 در 1 میندازم. این قرار لقمه‌ای بشه که از کارمون قرار کسر بشه. خب اینو اکسترود میکنم به اندازه 70 در و این سرفیس رو، یعنی در حقیقت اون مستطیل رو بهش سرفیس میدم. دقت داریم که چیکار دارم میکنم دیگه. حالا میخوام این مکعبه که ساختمش بیاد بره سر جاش. با فلو این کارو میکنم. فلو الانگ سرفیس. خب امیدوار باشیم که جای درست. بله مکعبه رو بردم سر جاش گذاشتم. درست؟ از مکعبه یه دونه آفست میگیرم به سمت بیرون، سالید یس، مثلا 1/10. فکر میکنم کمه، 2/10. و از این دوتا مکعب یه میرر میگیرم به این طرف. این مکعب بیرونی ها، این دوتا که گروپشون کردم، باید از این سبز کمرنگی کم بشه و اون مکعب داخلیه باید بمونه و با این یک پارچه بشه.
اینجوری. اتفاقی که میفته چیه؟ جوشکار اینو که جدا ریخته‌گری کرده میاره دقیقاً عین ما اینجوری جا میزنه و این قسمتش رو جوش میده، اضافهش هم میبره، نگران اون زبونه ای که اضافه زده ازش بیرون نباشید. خیلی خوب، اینم از این. کارمون آماده است. عالی. فقط یه چیز مونده، اونم چیدمان سنگه. بیایید سنگم بچینیم. کار باحالیه. اکسترکت ایزو کرو میگیرم روی این سبزه و میندازمش این وسط. روی کرو که سلکت هست با منو F6 جمان کرو رو میزنم و اینجا توی گزینه هام F4 رو تبدیل به آبجکت میکنم و بدون وقفه روی آبجکت هم کلیک میکنم. سایز سنگم رو روی 1.8 بذارم، خوبه. میارمش بالا، فاصله بین رو میذارم روی 10 در و اینو تا جایی میارم که فاصله هم حفظ شه. خوبه. سنگم رو بچه الکی وقت نذارید دوباره همین کار رو واسه اون یکی رکاب بکنید، نمیدونم دوباره میرر بکنید. همه کاراتون رو روی این رکاب انجام بدین. کاراتون که کلا تموم شد، یه میرر رو در حقیقت با 2 تا میرر کل رکابتون این اتفاق براش میفته. پس الان روی سنگ دوباره کلیک میکنم، پرانگز رو میزنم. تنها چیزی که برای پرانگز لازم دارم اینه که یه ذره بره تو، با ناج این کارو میکنم. خوبه. و دوباره F6 رو میزنم، این بار جم کاتر، و دقت بکنیم که حتی المقدور تا جایی که براتون امکان پذیره کاتراتون راه به در بشه. اینو چون توی تنظیمات سنگ اشکه اینو بزرگ کرده بودم، دوباره برش میگردونم به 50%. اینم اینجوری کنیم ببینیم چی کار داریم میکنیم. یه ذره به کمترش کنم، مثلا 40%. اینم یه ذره کمترش میکنم. خوبه، همین که راه به در باشه خوبه. آخری رو میتونیم راه به در نکنیم، هیچ اشکالی نداره. آره. حالا این یه داستانی داره به نام دایرکشن. ببینید اینجا یه دونه باتم دایرکشن هم داریم که دونه دونه این در حقیقت ساقه کاترتون بره توتر، برای اینکه اینجا این ایراد پیدا نشه، به خاطر اینکه سنگا یکم شیب دارن دیگه. خب چون کاتر بالاییه معلوم نیست به کجا رسیده، من کاتر بالاییه رو از گروپ درش میارم، خود سنگرم از گروپ درش میارم و این سنگ رو یه دونه‌ای براش کاتر میذارم. این بار کاترشو میرسونم به 100%، یعنی اینجا. حالا کاترها با هم سلکت و گروپ میشن و کل این مجموعه یه میرر اینجوری میشه و اینا هم با هم دیگه یه میرر اینجوری میشن. خیلی خوب، کافیه که رکابا رو بولین دیفرنس کنیم. اینجوری زیرشون هم سوراخ شد. خیلی خوب، یه رنگ بندی رو درست بکنم و کارمون تمام. من کل آبجکتام رو با هم دیگه گروپ میکنم و میبرمش توی، بذارید ببینم اینجا توی لایه سبز چی دارم. اینجا چی؟ خیلی خوب، کل آبجکتامو میبرم تو لایه سبز و سنگا رو روشن میکنم که شما
نتیجه رو ببینید. به نظرم خوب شد. مهمتر از خوب شدن یک طرح قابل ساخت بودن اون طرحه. حتما دقت بکنید کاراتون رو از لحاظ حرفه‌ای جوری بسازید که وقتی رفت برای ساخت برگشت نخوره. خب اینم قسمت دوم ویدیوهای قبلی. انگشتر رو ساختیم و تکمیلش کردیم. دوستانی که این ویدیو رو دیدن و قسمت اول رو از دست دادن حتما برگردن قسمت اول این انگشتر هم ببینن، به دردتون میخوره. یادتون نره در آخر که حتما دکمه سابسکرایب و زنگوله کنار سابسکرایب رو فشار بدید برای اینکه ویدیوهای این کانال رو از دست ندید. اگر هم نظری، پیشنهادی، چیزی دارید لطفا زیر همین ویدیو کامنت بکنید و مطمئن باشید که هم میخونم هم بهتون جواب میدم. روز خوبی داشته باشید.